دکتر حمید سجاد هستم متخصص داخلی تو این ویدیو میخوام اشاره کنم به تغییراتی که میتونید در سبک زندگیتون ایجاد کنید تا شما موفق بشید خودتون فشار خون خودتون رو کنترل کنید و از خطر ایجاد مشکلات قلبی و عروقی پیشگیری کنید سبک زندگی نقش مهمی در درمان فشار خون بالا داره اگه فشار خون خودتون رو به وسیله یک سبک زندگی سالم با موفقیت کنترل کنید ممکنه نیاز شما به دارو کمتر یا با تاخیر باشه و یا اینکه اصلا به دارو نیاز پیدا نکنه. در اینجا به ده مورد تغییر در سبک زندگی و روش های خونگی میپردازم که فشار خون شما رو کنترل و اون رو پایین نگه میدارن. اولین تغییری که باید انجام بدین کم کردن وزن خودتون هست. در اغلب موارد با افزایش وزن فشار خون هم افزایش پیدا میکنه. همینطور طور داشتن اضافه وزن میتونه سبب مشکل تنفسی در هنگام خواب بشه و به اصطلاح آپنه بده که همین موضوع خودش فشار خون رو بالاتر میبره کاهش وزن یکی از موثرترین تغییرات سبک زندگی برای کنترل کردن فشار خونه حتی کاهش مقدار کمی از وزن شما در صورتی که دارای اضافه وزن یا چاقی باشید میتونه به کاهش فشار خون شما کمک در کل ممکنه به ازای هر کیلوگرم کاهش وزن فشار خون شما یک میلیمتر جیوه کاهش پیدا کنه یعنی مثلا اگه ده کیلو وزن کم کنید فشار خون از چارده میشه سینزده علاوه بر کاهش وزن شما باید حواستون به دور کمرتون هم باشه چاقی شکمی میتونه خطر ابتلای شما به فشار خون بالا رو خیلی بیشتر کن اگر دور کمر مردان از 102 سانت بیشتر باشه خطر بیشتری برای ابتلا به فشار خون دارن اگر دور کمر خانم ها بیشتر از 89 سانت باشه خطر ابتلا به فشار خون بالا میره البته این مقدار برای نژادهای های مختلف متفاوت از پزشک خودتون در مورد مقدار دور کمر سالم برای خودتون سوال تغییر دیگه که باید در سبک زندگیتون ایجاد کنید ورزش منظم است فعالیت جسمانی منظم مثل 150 دقیقه در هفته یا حدود 30 دقیقه در بیشتر روزهای هفته میتونه در صورت اینکه فشار خونتون بالا باشه حدود 5 تا 8 میلی متر جیوه فشار خون شما رو کم کنه مهمه که پشت کار داشته باشیم چون اگه ورزش رو قطع کنید فشار خون شما میتونه دوباره افزایش پیدا کنه اگه فشار خون شما بالا باشه ورزش میتونه باعث جلوگیری از ابتلای شما به بیماری فشار خون بشه اگر مبتلا به بیماری فشار خون هستید فعالیت جسمانی منظم میتونه فشار خون شما رو کم کنه و به مقدار سالم برسد اما ورزش های مناسب برای بیماران فشار خون کدوم هستن بعضی از ورزش های حوازی رو میتونید برای کاهش فشار خون امتحان کنید مثل قدم زدن، پیاده روی، دوچخه سواری، شنا کردن یا رقصیدن همینطور میتونید ورزش های با شدت بیشتر رو بعد از یک دوره استراحت از ورزش های امتحان کنید ضمن اینکه تمرینات کششی میتونه به کاهش فشار خون شما کمک کنه هدف اینه که تمرینات کششی حداقل دو روز در هفته انجام بشه با پزشک خودتون برای برنامه‌ریزی ورزشی صحبت کنید تغییر دیگه که توی زندگیتون باید اعمال کنید اینه که غذای سالم بخورید رژیم غذایی سرشار از دانه‌های کامل میوه‌ها سبزیجات لبنیات کمچر و غذای بدون چربی اشباع و کلسترول میتونه در صورتی که مبتلا به فشار خون باشید فشار خون شما را تا 11 میلی‌متر جیوه کم کنه این برنامه غذایی به عنوان رژیم توصیه شده برای توقف فشار خون بالا شناخته میشه اما غذای مناسب بیماران فشار خون بالا چی هست قبول دارم تغییر عادات غذایی کار ساده نیست ولی با این نکات میتونید به یک رژیم سالم برسید نکته اول از رژیم غذایی اینه که غذاهای مصرفی خودتون رو یادداشت کنید هر چیزی که میخورید رو بنویسید حتی برای مدت یک هفته این کار میتونه واقعیات شگفت انگیزی از عادات غذایی شما رو روشن کنه چیزی که میخورید مقدار اون زمان و علت اون رو ثبت کنید مورد بعدی اینکه مصرف پتاسیم رو در رژیم غذاییتون افزایش بدید پتاسیم میتونه اثر سدیم روی فشار خون شما رو کم کنه بهترین منابع پتاسیم غذاهایی مثل میوه ها و سبزیجات هستند که بیشتر از مکمل ها پتاسیم دارن مثلا دیگه اینکه یه خریدار باهوش باشین یعنی در هنگام خرید چسب روی مواد غذایی رو بخونید و همینطور برنامه غذایی سالم رو در ذهن خودتون به یاد داشته باشید تغییر دیگه ای که باید در زندگیتون انجام بدید اینه که نمک کمتری مصرف کنید حتی مقدار کمی کاهش مصرف نمک در رژیم غذایی میتونه سلامت قلب شما رو یک درجه جلو ببره و در صورتی که به فشار خون مبتلا هستید فشار خون شما رو 5 تا 6 میلیمتر جیوه کم میکنه تاثیر مصرف نمک روی فشار خون در افراد مختلف متفاوت. در کل مصرف نمک رو به دو و نیم گرم در روز یا کمتر محدود کنید هرچند یک و نیم گرم نمک برای بزرگسالان ایدئال هست برای کاهش سودیوم رژیم غذاییتون به نکاتی که میگم توجه کنید منظور از سودیوم همون نمک برچست مواد غذایی رو بخون در صورت امکان نوشیدنی ها و غذاهای کم سودیوم رو بخرید غذاهای فراوری شده کمتری بخورید در خود مواد غذایی به طور طبیعی نمک کمی وجود داره بیشتر نمک غذا موقع طبق به اون اضافه میشه به غذا نمک اضافه نکن فقط یه قاشق چای خوری نمک دوانیم گرم نمک داره برای عطر و طعم غذا از گیاهان طبیعی و ادویه ها استفاده کنید سخت نگیرید اگه احساس میکنید نمیتونید نمک غذا رو ناگهان کم کنید این کار رو به تدریج انجام بدید به مرور زمان ذائقه شما عادت میکنه تغییر دیگه ای که باید در زندگیتون انجام بدید اینه که مصرف الکل رو محدود کنید نوشیدن مقدار زیاد الکل میتونه فشار خون شما رو به چند علت زیاد کنه همینطور میتونه اثر بخشی داروهای فشار خون شما رو هم کم کنه تغییر دیگری که باید در زندگیتون انجام بدید اینه که سیگار رو ترک کنید هر سیگاری که میکشید فشار خون شما را تا چندین دقیقه بعد از تمام شدنش زیاد میکنه ترک سیگار میتونه به برگردوندن فشار خون شما به میزان طبیعی کمک کنه ترک سیگار خطر ابتلای شما به بیماری قلبی رو کمتر میکنه و سلامت کلی شما رو هم ارتقا میده کسی که سیگار رو ترک میکنه ممکنه مدت طولانی تری از کسی که سیگار رو نکرده زندگی کنه تغییر دیگه ای که در زندگیتون باید اعمال کنید کاهش مصرف غذاهای حاوی کافئین هست غذاهایی که حاوی کافئین هستن شامل قهوه، نوشیدنی های انرژیزا، چای دم کرده، نوشابه، قهوه بدون کافئین، هات چاکلت و شیر کاکائو هستن نقشی که کافئین در افزایش فشار خون داره هنوز مورد بحث کافئین در کسانی که اون رو به ندرت مصرف میکنن میتونه باعث افزایش 10 میلیمتر جیبه در فشار خون بشه اما افرادی که همیشه کافئین استفاده میکنن تأثیر کمتری در فشار خونشون ایجاد میشه گرچه تاثیر مصرف طولانی مدت کافئین روی فشار خون شفاف نیست اما ممکنه که فشار خون با آرامی افزایش پیدا کنه برای مشاهده اینکه آیا کافئین فشار خون شما رو زیاد میکنه یا نه سی دقیقه بعد از مصرف نوشیدنی کافئین دار فشار خونت رو اندازه‌گیری کنیم. اگه فشار خونتون 5 تا 10 میلیمتر جیوه افزایش پیدا کرد احتمالا به اثر افزاینده فشار خون کافئین حساس هستید در مورد اثر کافئین روی فشار خونتون با پزشکتون صحبت کنید تغییر دیگه ای که باید توی زندگیتون اعمال کنید اینه که استرستون رو کم کنید استرس مزمن ممکنه با فشار خون در ارتباط باشه پجویش های بیشتری لازمه تا تاثیر استرس رو روی فشار خون اندازه گیری کنه همینطور استرس گاه به گاه میتونه با فشار خون بالا در ارتباط باشه در شرایطی که برای مقابله با استرس غذای ناسالم بخورین الکل بنوشین یا سیگار بکشین یه زمانی رو برای فکر کردن به های استرس خودتون کنار بذارید مثلا فکر کنید آیا ممکن علت شغلی خانوادگی سرمایه گذاری یا به خاطر یه بیماری خاصی باشه وقتی علت استرستون رو پیدا کردید حالا فکر کنید چطور میتونید اونو حذف یا کم کنید اگر نمیتونید همه استرس های خودتون رو از بین ببرید میتونید با راه های سالم باش مقابله کنید این راه ها رو امتحان کنید انتظارات خودتون رو تغییر بدید برای مثال روزتون رو بر اساس اولویت های خودتون برنامه ریزی کنید کارهای زیاد و سنگین انجام ندین و یاد بگیرین چطور توی خیلی شرایط نبگین این موضوع رو درک کنید که خیلی چیزها وجود دارن که شما نمیتونید اونها رو تغییر بدید یا کنترل کنید اما میتونید روی مقابله با اونها تمرکز کنید روی موضوع هایی که میتونید اونها رو کنترل کنید تمرکز کنید و برای حل اونها برنامه ریزی کنید اگر در کار خودتون مشکلی دارید که ذهنتون رو درگیر کرده صحبت کردن با مدیر خودتون رو امتحان کنید اگر با همسر یا کودک خودتون مشکلی دارید برای حل اون مشکل قدم بردارید از عوامل استرسا دوری کنید برای مثال در صورتی که چندین ساعت برای رفتن به سر کار در ترافیک میمونید و باعث ایجاد استرس در شما میشه سعی کنید صبح زودتر از خونه خارج بشین یا از حمل نقل عمومی استفاده کنید در صورتی که شخصی باعث ایجاد استرس در شما میشه ازش دوری کنید زمانی رو به استراحت کردن اختصاص بدین و فعالیت رو که ازش لذت میبرین انجام بدین هر روز زمانی رو به نشستن و تنفس عمیق اختصاص بدین و زمانی رو به فعالیت لذت بخش یا برنامه های سرگرم کننده اختصاص بدین مثل پیاده روی، آشپزی یا کارهای مورد یه مسئله دیگه اینکه که قدردانی از دیگران میتونه به کاهش استرس شما کمک تغییر دیگه ای که باید در زندگیتون ایجاد کنید اینه که فشار خون خودتون رو در خونه ثبت کنید و مرتب به پزشک مراجعه کنید. ثبت فشار خون در خونه به شما کمک میکنه تا اولا فشار خونتون رو بهتر سنجش کنید. چون به دلیل اینکه بعضی بیماران در کلینیک دچار استراب میشن ممکنه اون عدد فشار خون بیشتر از حد واقعی نشون داده بشه و بعد اینکه میتونید مواظب فشارتون باشید و خودتون ببینید تغییراتی که در سبک زندگی ایجاد کردید جواب داده یا نه دستگاه فشار سنج در دسترس هست و برای خریدش نیازی به نسخه نیست قبل از شروع با پزشک خودتون در مورد انجام این کار صحبت همینطور ویزیت منظم پزشک کلید کنترل فشار خونتون هست اگه فشار خونتون به خوبی کنترل شده باشه با پزشک خودتون صحبت کنید که هر چند وقت یک بار نیاز به چک کردن دارید ممکنه پزشکتون توصیه کنه که هر روز یا چند روز یک بار فشار خونتون رو چک کنید اگه تغییری در داروها یا درمانهای دیگه تون انجام بشه ممکنه پزشکتون توصیه کنه بعد از گذشت دو هفته از این تغییر یا یک هفته قبل از ویزیت بعدی شروع به چک کردن فشار خونتون کنید تغییر دیگه ای که در سب که زندگیتون باید اعمال کنید اینه که از دیگران پشتیبانی بگیرید پشتیبانی دوستان و خانواده میتونه به بهبود سلامت شما کمک کنه اونا ممکنه شما رو تشویق کنند تا از خودتون مراقبت کنید، شما رو به مطب پزشک ببرن یا با شما به فعالیت‌های ورزشی بپردازن تا فشار خونتون پایین بیاد. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین همین یعنی الان شین رو دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرین لایک و کامنت هم فراموش نشه اگر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم